با سلام. این قسمت که قسمت دوم از فصل ریگرسیون هست در مورد گرادیان کاهشی میخوام صحبت کنم. همونطور که قبلا گفتم ما به دنبال پیدا کردن مینیمم تابع هزینه هستیم، اما در عمل تابع هزینه مثل مثال ساده ما یه تابع یه بعدی نیست. تابعی که داره ابعاد زیادی میتونه باشه. حتی اگر پارامترهای ما تعدادشون بیشتر از 3 باشه ما دیگه اصلا نمیتونیم تصور ویژوال یا تصویری داشته باشیم. الان این مثال پارامترهای تتا 0 و تتا 1 در نظر گرفته شده که بر اساس اون تابع هزینه رسم شده، ولی اگه بخوایم از تتاهای بیشتری استفاده کنیم و مثلا اون دارای متغیرهای بیشتری باشه دیگه نمیتونیم اونو رسمش کنیم. حالا ما تو همین مثال دو پارامتری هم به همین سادگی نیست که یک مینیمم گلوبال یا سراسری داشته باشیم. روشی که برای این کار در نظر گرفته شده و ما رو میتونه به مینیمم سراسری برسونه روش گرادیان کاهشیه. همطور که میبینید فرمول گرادیان کاهشی به این صورت هست که پارامترها مقدارشون در هر مرحله به این صورت آپدیت میشه تا بتونیم به مینیمم سراسری برسیم. پارامتر اولیه از یک مقدار مشخصی کم میشه که روند جی به روند تتا در اینجا مشتقهای جزئی هستن و آلفا نرخ یادگیریه. آلفا یا نرخ یادگیری از اهمیت ویژه‌ای برخورداره، به طوری که اگر ما این نرخ یادگیری رو بیش از حد بزرگ انتخاب کنیم گرادیان کاهشی ممکنه به کندی همگرا بشه و یا حتی اصلا واگرا بشه. بنابراین ما تو قسمت‌های بعدی که به عنوان یکی از ترفندهای عملی برای تعیین نرخ یادگیری هست این مورد رو اشاره می‌کنیم و میگیم که چطور میتونیم یه آلفا با مقدار مناسب رو تعیین کنیم. پس با ما همراه باشید، چرا که تو قسمت بعدی میخوایم در مورد رگرسیون چند متغیره صحبت کنیم. موفق باشید.